بسم الله الرحمن الرحیم. اعوذ بالله. همین انسانی که حالا برآمد از افغانستان است، از طالبان است، والله اعلم طرفدار طالبان یا لشکر طالبان است، برآمده ما حقارت میکند، خوارج میگوید طرفدارای طالبان است. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه ما گفتیم که همون راه و روشی که شما دارید راه و روش پیامبر نیست. همون آدم کشی که شما از اهل سنت آدم کشی که دارید، این از منهج اهل سنت و جماعت نیست. اولین روزی که حکومت رو گرفتید، یکمین کار شما اولین آدم کشی شما این کره کافر، یگون مرتد، یگون انگلیس نه، شما کره یکی از علمای اهل سنت و جماعت شیخ ابو عبیدالله متوکل رحمه الله را به قتل رساند. بعد از این با گفته است که در بین برادران، بعد از این گفته است که همین طالبان گفته است که همین جوانهایی که پیروی از طالبان میکنن گفته است که خون ابو عبیدالله متوکل در نزد ما به مانند عسل است، شیرین است. ما گفتم خون متوکل برای خود از عسل کنه بهتر میدونم، خونش میمکیم، همین معنا رو داره و خون ما هم در نزد اینها گویا عسل بوده است. اعوذ بالله. شما خوارج حقیقی، خوارجی که مطابق به همون سنت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که بیان کردن خوارجو کسان، همین شما است. شما خروج کردید بر علیه اهل سنت و جماعت، بر علیه منهجی که در قرآن و سنت آمده، بر علیه علمای ربانی، بر علیه طالبان اهل، بگویم طالب علمان اهل سنت و جماعت. عبدالظاهر دایی در کجا است؟ محمد راسخ در کجا است؟ دیگر طالب علمان اهل سنت و جماعت، علمای اهل سنت و جماعت رو کجا کردید؟ اینها پنهان هستند، اگر رو یک روز پیدا کردید خونشون در نزد شما اصل است. خیلی شما دعوا میکنید، الله خورتون بکند. بارک الله فیکم. ادریس یک دقیقه بجای یک دقیقه خاموش میکنم. احمدی صاحب خوب هستین؟ بخیر. مایک رو بسته کن برادرم. زنده و سلامت باشی ماهی جان. این میگه که در جایی که عسل بخورم اما برای من خون شیخ ابو عبیدالله متوکل لذت بخش است. احسان الله برادر، نصیری صاحب، شمس الحق برادر، شما به گفت اینمی نفر راضی هستین؟ من از گروهتان میرم. به میگم قبول داری شما؟ اما تو صدایت را بکشید. من قبول دارم. سوال شخصی، من گپ شخصی من برادر. یک دقیقه ببین برادر، ببین این همینجا احسان الله برادر است، نصیری صاحب است، شمس الحق صاحب است، فاتح صاحب است. نگوین ماهر جان شمس الحق و احسان الله را کار نیست. این که شخصی من در گروه امارت اسلامی استم. من خون زور از شکر و عسل کنه بیشتر خوبتر میدونم برای خود. در صفوف جهاد، در وقت جهاد ما که جهاد کردم، نیمی مرا چاریک شاید اینا نکرده باشد و ما دو برادرم از دست دادم. یک تای دیگهش فعلا است. من خودم میرم میایم. سه تای دیگه هم اینجا با ماست. اگر 5 تای دیگه هم بروه والله در فکرش نیستم. سه تا فرزند دارم، 3 تای دیگه شم بروه هیچ در فکرش نیستم. لیکن من میدونستم که عبدالله متوکل کی بود و چی کار بود. والله بالله قسم داعش میداد. ببین برادر عزیز موحد، اگر ببین احمد یک دقیقه، اگر شبها روزها اگر جهاد کرده باشی، یک علمای واقعی افغانستان را اگر تو شهید کرده باشی، او جهادت به دردت نمیخوره. من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم جوابت است برادر. برو پشت کارت. موحد جایت نشان بده. زن سرم دستی سنگ طلاق در پیشوی کلگی. اگر من تو را خون تو را من جاهز ندانستم، در ظرف 1 ماه تو را نکشتم، زن در سرم 3 سنگ طلاق. اینه در پیش کلگی میگم، در پیش کلگی. تو جایت نشان بده تمام. احمدی گپ قانون ما گپ کلام خودم عادی کنه قسم کلام نیست. ما گفتم خون متوکل برای خود از عسل کنه بهتر میدونم، به خاطر که اونا داعش دشمن مسلمان هستند، دشمن
اهل مذهب هستند. وهابیت به دو قسم است. یک قسم وهابیت مثل شما هستند با قلم و زبان پیش به یک قسم جهادی. الحمدلله ببین من الحمدلله در مذهب امام ابو حنیفه رحمه الله هستم و می باشم. موحد مرا درباره متوکل یک انسانی بود که بر ضد چهار مذهب کار میکرد. رحمه الله وتقبله شهيد. يا أيها الشهيد يا طاهر الدماء أبشر بيوم عيد للروح في السماء. يا أيها الشهيد يا طاهر الدماء أبشر بيوم عيد للروح في السماء. نومة هنية يا زينة الرجال دماؤك الزكية تعطر الرمال. نومة هنية يا زينة الرجال دماؤك الزكية تعطر الرمال. يا أيها الشهيد يا ظاهر الدماء أبشر بيوم عيد الروح في السماء. الحور في انتظار والنور والملائك فاسعد بخير دار منعما هنالك. الحور في انتظارك والنور والملائك فاسعد بخير دار منعما هنالك. يا أيها الشهيد يا ظاهر الدماء أبشر بيوم عيد للروح في السماء. قدمت للرحمن الروح بطيب